خب مثلا 2 تا کار دیگه هم که باید انجام بدیم این هستش که این 2 تا قسمت رو تارگت ورد کنیم و همینطور اینجا رو میتونیم همینجوری رها کنیم و برمیگردیم همه توپولوژی اینجا رو درست میکنیم، ولی فعلا احتیاجی نیست. خب کار دیگه ای که باید انجام بدیم این قسمت ها رو باید ادامه بدیم، چون خیلی کوچیک میشه این قسمت ها، یا همینجا رهاش کنیم. قسمت ها اگر دیلیت کنیم، ریمووش کنیم و یه سیمتری که میکنم فلیپ، یه خود کوچیک میشه برای این قسمت. درست این در نمای تاپ این قسمت رو انتخاب میکنیم و یه خورده آلت سی و خب دوستان کار بعدی اینه که اینا رو دوباره انتخاب میکنیم و جدا جدا دونه دونه این خطا رو باید که نسبت به محور زد مثلا اینا رو مستقیم تو یک راستا باید. خب حالا دیگه یه سیمتری بزنیم مشکلی نداره. و اینکه حالا بریم قسمت‌های بعدی رو درست کنیم. خب الان می‌خوایم یه به اصطلاح 3 تا برآمدگی که داشتیم و می‌خوایم بسازیم. الان خب می‌خوایم که هم اندازه باشه، واسه این سری کارا باید انجام بدیم. اول اینکه این قسمت رو پاک می‌کنم و بعد کلید 4 میام سراغ پلیگون ها. میخوام کاری کنم که تمام مستطیل ها از نظر به اصطلاح عرض یه اندازه تقریبا داشته باشن دقیقا. خب برای همین کار اول این قسمت رو دیلیت میکنیم. البته کاری که میکنیم دیلیت میکنیم، ولی بورده رو انتخاب میکنیم. بورده رو که انتخاب کردیم شیفت رو نگه میداریم، یک مقداری میکشیمش جلو و این اندازش دست خودتون، چون در ادامه اینو اندازش فیکس میکنیم. این قسمت رو انتخاب میکنیم. این قسمت یه خود بزرگه، یه خود اینو میبینیمش عقب‌تر و خوبه. حالا سیمتریمون رو میزنیم و گیزموی میرو انتخاب میکنیم و دیگه فاصله که میخوایم بهش میدیم. و این هم دیگه حالا هر اندازه خواستیم دقیقا وسط در میاره، فقط این اندازه رو ما تنظیم میکنیم که چقدر باشه. در نمای پرسپکتیو کنم اینقدر کافی باشه. خب همه چی اوکیه تا اینجا. خب حالا اون قسمت بعد رو ادیت پولی اد میکنیم و به صورت کلی مثلا رسمش میکنیم. بعدا دوباره خواستیم میتونیم پاک کنیم و اگر قرینه های دیگه داشته باشیم. این کار رو معمولا وقتی انجام میدیم که دیگه هیچ قرینه‌ای نداشته باشیم. یه قرینه هم میزنیم به صورت در مثلا راستای زد و این قسمت ها هم پایین هم میاد و دیگه قرینه‌ای نداره برای سراغ کلیدها که این قسمت ها هم تو زیر هم داشته باشیم، قسمت پایینی. خب الان
این قسمتی که به اصطلاح اینجا هست، یعنی این برمندی کوچیک‌تر میخوام خود کوچیک‌ترش کنم. به این صورت این 3 تا خط انتخاب میکنم و خود کوچیک‌ترش میکنم، چون بعد از اون یکی خطوط به اصطلاح کوچیک‌تر باشه. به علاوه این که این قسمت ها هم یه خورده بزرگتر باشن. بهتره. هم یه خورده میریمشون جلوتر. که مقداری میایم طرف دیگه هم سیمتری هست و خودش انجامش مشکلی نداره. وقتی که این طرف پاک کنیم دوباره سیمتری کار خودش رو میکنه. و یک چیز دیگه هست که اینجا یه خورده بزرگه و به این صورت و حالا سیمتری پاک میکنیم و مثلا یکی دیگه اد میکنیم و به این صورت حالا انقدر کافی میشه. مقدار فکرم کافی هست. به این صورت خب حالا میریم یه ادیت پلی اد میکنیم و خب این پلیگونا رو انتخاب میکنیم برای اینکه ارزشون میخوایم دقیقا همین باشه. البته هنوز ارزش رو 100% نکردیم، ولی خب همین خوبه. شیفت رو نگه میداریم، قسمت رو دیتچ میکنیم و دیتچ میکنیم از یه آبجکت دیگه که هیچ کاری به این آبجکتمون نداره. اول باید بیایم و تو قسمت هایرارکی افکت بیلت اونلی و سنتر تو آبجکت رو انتخاب کنیم. خب الان کاری که میخوام بکنم اینه که ورتکس حساس میکنم، مثلا اسنپ و اسنپ رو روشن میکنم و این رو به اصطلاح انتخاب میکنم و دقیقا رو همین ورتکس رهاش میکنم. یعنی این ورتکس رو انتخاب میکنم و روی این رها میکنیم. به این صورت این دقیقا از نمای تاپ که نگاه کنیم بالا سرشه و همین چیزی که ما میخوایم. خب الان به این صورت 3 تا میخوایم، یکی دیگه هم از روش کپی میکنیم، شیفت رو نگه میداریم، کپی میکنیم و مثل دقیقا مثال قبلم میاریمش و روی این رها میکنیم. هدفی که ما داریم فقط این که این فاصله ها یکی باشه به این صورت. خب الان خاموش میکنیم اسنپ و این دوتا رو انتخاب میکنیم، سکیل میکنیم و فقط یه مقدار میخوایم طولش بیشتر باشه. همین هم کافیه. خب این دو مثلا دوتا رو انتخاب میکنیم. خب مثلا الان ممکنه که مثلا ما بخوایم مثلا اندازه خودشمون نگیریم، مثلا بگیم خود اندازه هاش بیشتر باشه، چون اینو میتونیم بزرگترش کنیم، یه خود کوچیکه عمقشو. این مثلا اگه بخوایم جابجاش هم کنیم میتونیم. به این شکل هستش که روی این گیزمای حرکتی موو رایت کلیک میکنیم، در جهت وای میخوایم بره و خیلی عددمون کوچیکه چون خیلی کوچیک رسمش کردیم، مثلا 500 اینتر رو میزنیم
و حالا بعدی چطوری میشه؟ اسنپمون رو روشن میکنیم که رو همون به اصطلاح حساسیتش رو ورتکس بود. میایم این ورتکس اینجا رو میگیریم، شیفت رو نگه میداریم. اشتباه شد. یک بار دیگه این ورتکس اینجا رو نگه میگیریمش میپر به این صورت. نه بازیش گرفتم. شیفت رو نگه میداریم و انتخاب میکنیم، اسم میزنیم، شیفت رو نگه میداریم، میاریم اینجا رهاش میکنیم به این صورت. و حالا اسم رو خاموش میکنیم و بهش میگیم که 500 من تو از این فاصله بگیر. اوکی به این صورت. و کاری که انجام میدیم این دوتا رو انتخاب میکنیم، یه خود میاریمشون پایین، میاریمشون داخل شکل، یعنی از نمای تاپ آبجکتمون انتخاب میکنیم، آلت ایکس میزنیم، ترانسپرنس میشه. اس رو میزنیم، اسنپمون رو روشن میکنیم و در حالت که ادیت پلی انتخاب آلت سی رو میزنیم یا رایت کلیک میکنیم رو صفحه و کات رو انتخاب میکنیم به این صورت. میایم قسمت ها رو رسم میکنیم، یه رایت کلیک هم کنه از اینجا رد میشه به این صورت. اینجا اشتباه شد، خودش بعض وقتا میپره و اینا رو خودش پیش فرض میذاره و ما باید خودمون درستش کنیم. اس رو میزنیم، اج رو انتخاب میکنیم و اگه مثلا اینجا شد رایت کلیک میکنیم تارگت ول و میشه اینجا. اینا رو هم بعدا باید پاکش کنیم. مهمه اینا لازمه ولی بعدا خودمون باید درستش کنیم به این شکل. نه بعدا خودمون تغییرش میدیم، خودش از این حالت در میاد، میتونیم پاکش کنیم و مشکلی ایجاد نمیکنه. خب حالا انتخاب میکنیم پلیگان رو، اینجا تو سلکتش یه خورده ممکنه سلکتش خوده حوصله سربر راه زیادی داره واسه سلکت که سریع تر، ولی حالا فعلا به این صورت انتخاب میکنیم. آلت ایکس هم میزنیم که از این حالت در بیاد، این ست و این که میخوایم. حالت این مثلا شکل داره اینجا یه خود اذیت میکنه. این رو و این رو ریموفش میکنیم. ست میکنیم و دیگه هم به یک اندازه این ست شدن، فاصله هاشون هم یکیه و حالا دیگه حالا فکر کنم که خوب باشه. اوکی میکنیم و اکسترود اینا میشه بعدا تغییر داد. حالا به اندازه که بخوایم F4 رو میزنیم و
اما به این صورت در میاد وقتی که تو قسمت بزنیم دقیقا حالت بیزی خودشون میگیرن و مشکل پیش نمیاد در نمای پرسپکتیو و به این صورت. البته یه خود بازم میتونیم مثلا این بزرگتر کنیم با سیمتری خود مثلا طولش هم بیشتر کنیم و ادامه بدیم و به این صورت که میایم اینجا یه سیمتری اد میکنیم در استای زد نخه ایگرک و اینکه میرو رو هم میزنیم میریمش پایین. خب اندازه حدودی هم اندازه خوب باشه و اینکه یه خورده یه دیپالی اد میکنیم و یه دونه ازش کلون میگیریم یه کپی میگیریم ازش قسمت رو کلاپس میکنیم و قسمت رو دیلیت میکنیم این دوتا هم که کارم نمیاد قسمت رو هم پاک میکنیم و یه تغییر کوچیک خود این فاصله اشتباه شد یه خود این فاصله رو بیشتر کنیم بد نیست و حالا برای البته این قسمت رو نمیخواد دیگه این قسمت هم خوبه از نمای تاپ اینا رو کات کنیم ابجکت اصلیمونه. خب حالا مثلا اگر بخوام یه خورده تغییرات بدیم یه خورده مثلا این فاصله رو یک کم بیشترش کنیم مثلا یه کار دیگه که بعد انجام میدادیم درست کردن این قسمت که به این حالت در اومده رنگش بود فرق کردیم بخاطر یه زیادی کشیده شده این کل پولیگون ها رو انتخاب میکنیم و در این قسمت پولیگون اسم این گروه کلیر آل رو میزنیم این که کاملا برمیگرده به حالت قبل یعنی درست میشه از بین میره این کشیدگی ها و اینکه یه خود هم بیاییم این قسمت رو انتخاب کنیم و یه خورده بیاریمش یه خود سمت بیرون بیاریمش خود بیاریمش بیرون تا کنم اندازه کافیش